كيسو نازي كرشو كيسو نازي البليات هم بليات تمور أبي به دنیا آمد. به دنیا آمد. سوال فرابی هم فرابی. زين فراد كر فراي كر فراي وهوري چند شویی کردیم به خدا همه شادی کردن به خاطر تولد. بعد رسم رسوم اینطوری بود، با هیزم میبردی، با قند و قطی و فلان و بهمان، از تمام تجملات میبردی. خب بعد یه تشمالی هم فقط داشت، ساز و دهل، تمام شد. نه خواننده وجود داشت، نه چیز دیگه، نه به اصطلاح تار تنبک، نه ارگ، نه فلان، نه بهمان، این اصلا اینا وجود داشت. بعد این قدم خوب بود و شیرین بود که اصلا از آن کیف کرد. بهترین مثلا بگم مثلا که چیزی که تا به حال مثلا چیزه همین به خاطر ایام نوروزه که مثلا هم نشینن تای هم یه سری جشنایی گرن با هم بگو بخندای دارن. دید و بازدید بله دید و بازدید همه جمعی بون سریع تو شاید 10 نفر 20 نفر با هم بگو بخند که مثلا قبلا اینجوری های بیشتر بی، ولی متاسفانه هرچی رو به جلوتر هم میره یه کم رنگ تری بود. میذارن کنار، ازش استفاده نمیکنن. خب به این خاطر حالا به نظر شما زنی هم هست که نگذاره کنار بخواد شوهرش بمیره یه احتمال تو معلوم اینه، ولی شاید جا دیگه باشه. اونم اگه باشه تو این هم نمیکنه. اگه درود به شما دوستان و بینندگان محترم. امروز به سمت جنوب غربی شهرستان ایزه خوزستان آمدم برای سفری به دل طبیعت و روستاهایی که هنوز زمان در آنها متوقف شده است. روستاهای دهوز و دهسریا، جایی که هر قدم از آن داستانی از تاریخ و فرهنگ نهفته است. با من همراه باشید تا این دنیای شگفت‌انگیز را کشف کنیم. تا آخر ویدیو همراه ما باشید. یالا سلام. درود بر شما آقای بویری، حالت خوبه؟ خب در این ویدیو اومدیم منزل آقای افراسیاب خان بویری در دهوز بخش سوسن شهرستان ایزه. میخوایم چند تا سوال از رسم رسومات ایلیاتی ازشون کنیم و ببینیم چه نتیجه‌ای خواهیم گرفت. شما یه مهمان غریبه بخواد بیاد تو روستا، اولین سوالی که ازش میپرسید چیه تو روستا؟ تو روستا هم مهمان وقتی که مثلا حضور پیدا بکنه، اول اینکه مثلا وارد خونه بنده بشه. خب بالاخره اگه آشنا باشه خب هیچ آشناه، ولی اگه غریبه باشه مثلا بفرماد در خدمت باشه، هر شب بذار خودت معرفی بکن. خلاصه خودش معرفی میکنه، هر شب بذار الله غریبه باشه، به اصطلاح مهمان نوازی مثلا در قبالش انجام میده. ظهر، نهار، شام، شب اینا باشه، چون بختیاری ها خب خصلتی که دارن از طریق مهمان نوازی، حتی اونی که واقعا دستش هم خالی باشه، بخصوص بخصوص سوسن به قدری که یعنی مهمان نوازیشون خوبه و بزرگه که اصلا حد نداره. به مهمان خیلی مثلا ارادت خاصی دارن، به مهمان خیلی مثلا میرسن، چیزی که هم داشته باشن بالاخره دریغ هم نکنن از مهمان. آیا مردم روستا هنوز از روش‌های قدیمی برای ساخت خانه یا کشاورزی استفاده میکنن یا نه؟ تا یه اندازه، مثلا شاید مثلا بین 10% 20% این چیزا مثلا باشه، تا یه اندازه. آره مثلا گاو آهن که مثلا اون زمان الان مثلا الان تراکتور اومده، خب هنوزم داریم گوشه های مثلا بخصوصا داریم که مثلا با گاو آهن مثلا خیش میکنه، مثلا قدیم گاو خیش به آهن مثلا آره حیونا مثلا داره این کار شخ میزنن، داره مثلا تکی توکی داره مثلا. آره
خب تو منطقه شما روستای دهوت چه نوع غذاهای محلی سنتی در روستا بیشتر محبوبن؟ مردم آنها را به مناسبت‌ها و جشن‌ها می‌پزند. درست. چه غذایی داریم؟ ما چند نوع غذا داره. خب خب اولیش که بهترین مثلا چیزی که مثلا الان محبوبه، دو نمونه نون داره. یکی نون شیرازی، خب یکی نون تا که پنجه زنن. اونجا بهترین نونم، چون خراب هم نیشه. الان از این نونا داریم؟ الان شیرازیش داریم به نظرم. شیرازیشو بود آره داریم. بیار زیبا، شیرازیش داریم، ولی ای خدا تاس هم تا بود خیلی قشنگ بود. بعد اون پنجه زنیه خیلی قشنگی، بعد خراب هم میشه، زایات هم ندارن اصلا. یعنی اگه 100 تا دونش بپزی بینه اینجا، خدا شاید فکر کنم مثلا 10 گرم زایات ندارن. اینطوری مثلا. آیا روستای شما مراسم خاصی در جشن‌ها در طول سال برگزار می‌کنن یا نه؟ مراسم عروسیا آره داریم، جشن‌هاتون در قندشکنونی داریم. خاصی داریم؟ آره قندشکنونی داریم، هر شب به حضور عروسی داریم، هر شب به حضور مراسم مثلا عزاداری خدا نکرد داریم. مثلا مثلا مراسم از مراسمات عروسی بگو، از اول تا آخر می‌خوایم بریم خواستگاری یه دختر. درست. می‌خوایم- الان مثلا فرض ما خواهیم برام در اون فلان آقاسی پسرم، خب اول بار خب یه مزنه زنیم، یه صحبت‌های رد بدلی بود بین دو تا خانواده. اگر اوکی شد، خب بعد من که پدر مثلا پسر هستم میام مثلا از برادرها، فامیلا، پسرامو اینا، بخش سوسنا اینور اونور دوست اینا جمع میکنم، مثلا 50 نفر 60 نفر، رسم همون رسمی که به اصطلاح رسم تو قدیم مثلا تو منطقه تو بختیاری تو اینا بود. رسم از قدیم از همینطوری هنوز اصلا همینطوری همین الان به ما روایله، فقط یه تغییراتی پیدا کرده که الان خدمت عرض میکنم. بعد وقتی که اوکیش دادن، خب دیگه ما میام مثلا خرجم با خود صاحب مسئله، مثلا گوسفند میبره یا مثلا از مرغ استفاده میکنه، برنج و فلان و بهمان اینا، مثلا غذا میده اونجا. دیگه صحبت ها میکنه مثلا قیمت به اصطلاح شیربه ها چقدر، سکه چقدر، هر شب به صورت 4 تا بزرگتر اینا صحبت هاش میکنن ردل کن. بعد مفصله کاغذ میارن مثلا بینش خودشون یه صورت مجلس میگیرن دیگه، همین تمام دیگه. شیربه ها برون. آره شیربه ها مثلا میگن آقا اینقدر تو پاکتی هم بیشتر. رسم ما تو مجلس به اصطلاح عیان نمیکنه مثلا قبلا آره. رسم و رسومات چطوری بود؟ بله. قبلا رسم و رسومات چطوری بود؟ بابت ازدواج از قدیم. خب قدیم ببین الان قدیم مثلا فرض بفرما پسر ما رد درونه فلان آقا، خب مثل امروز نبید مثلا دیگه دولار پسر هم دیگه نیدیدن، 4 تا بزرگ، 4 تا کخدا، 4 تا بزرگ، 4 تا مثلا از اهالی خب ایرانی کار فیصله دادن دیگه همیو دی اصلا دولار کر نیدی، کر هم دوار نیدی. بعد به همی روایل انجام دادن، انجام که گیره خصوص همه تو کاغذی گیردن، فقط زمان عقد ایمان تا عقد هم بزن سر سفره عقد که تمام کردن، بعد دوباره اجازه دادن که مثلا آقا فلانا آقا تو کمتر از 20 تا گوسفند باید بیارید در خونه مثلا اون زمان قدیم درا مثلا میگه آقا مثلا 20 تا گوسفند باید بیاری، حالا رو میزنن فلان میگن مثلا 18 تا 17 تا 15 تا ناراحت میشه اگه نمیبرد اینا. بعد رسم رسوم اینطوری بود، باید هیزم میبردی، با قند و قطی و فلان و بهمان از تمام تجملات میبردی. خب بعد یه تشمالی هم فقط داشت، ساز و دهل تمام شد، نه خواننده وجود داشت، نه چیز دیگه، نه به اصطلاح تار تنبک، نه ارگ، نه فلان، نه بهمان، این اصلا اینا وجود داشت. بعد این قدم خوب بود و شیرین بود که اصلا از آن کیف کرد.
آقا ما الان دهوز دهسریا روستای پلکانی اومدیم بعد تصویر بگیریم خدمتتون ارائه کنیم انشالله ببینیم چی میشه. سلام خاله، حالت چطوره؟ حالت خوبه الحمدلله. چکنی؟ خوبی الحمدلله. سلامتی؟ چکنی وضع اوضاع چطوره؟ الحمدلله. عیده علفه امرو علفه کردم. علفه کردی ها؟ علفه راست کردم بهر کردم. ملا علفه راست کردم ملا درفانی شوره. خودت کیه این؟ با کی زندگی کنی؟ خودت کی زندگی کنین با هم؟ خمون هونه این بعضی دوریم بعضیات خمون بد نیست خوی. الحمدلله. الحمدلله. گا گوسفند هم داری ها؟ گا دارم دوشم دوار دارم دو زنم همه چیه کار همه چیه دو ماز کره همه چیز داری؟ همه چیز راست کنم یک بودی دو هم ببیلم ما پامم دردم خودی اومدیم دهات دهوز و دهسریا نهارم اومدیم خونه های بویری نهارم برنج و خورش قیمه دارم نه هم خورش قیمه شو با سبزی و ایناست. آقای بویری دست در نکنه. سپاسگزار. خواهش. برنج چند پا کشت خود آقای بویری. گاز تمام کسی رو درست کردم خونه که خرابی بود. مشکلاتی که روستا ممکن است با آن روبرو شوید یه اشاره کنید. مشکلاتی که روستا کل روستا الان خب مشکل خیلی داریم که یکی اهم است که اینه که امکانات ما خیلی ضعیفه به خاطر مهاجرت ما خیلی راه بالا. چه مشکلاتی داری در کل؟ چه مشکلاتی داری؟ کلا جدول بندی نیست، کوچ بندی نیست روستا، وسیله نیست در خونه هاشو که بخوان مثلا هنران نوسازی بکنن یا یه دست سر صورتشو بکشن که از بین نرن. به خاطر همین مثلا مهاجرت زیاده بیاد دیگه. بعد امکانات مثلا طرف اینجا شغل نیست به جای کشاورزی بخوره ممیری مجبور بره شهر که مثلا درآمد بیشتر داشته یا برای یه شرکت یا یه اداره یا یه جایی. چه عواملی باعث شکلگیری و معماری پلکانی در روستا شد؟ از همون قدیم به خاطر که یه شیب کوبیده و خونه ساختن هم به صورت پلکانی در اومده. آیا روستا از لحاظ زیرساختی آب، برق، جاده مشکلات خاصی داره؟ برق خودی الان به لطف کمابی و اینا خودی هر روز دیگه برق رفته‌ای داریم. خب مشکل اساسی اضافه بیده بعض مشکلات حساب جدای دیگه. جاده فقط جاده تا حد ورودی روستا داخل روستا خیلی به سختیه. وضعیت بهداشت و درمان روستا چگونه است؟ هیچ. آیا مرکز بهداشت درمانی وجود داره؟ نه داریم او خیلی دور از روستاه. کجا روستا؟ تقریبا 15 کیلومتر روستاه. مردم روستا بیشتر در چه زمینه‌ای فعالیت دارند؟ کلا کشاورزیه. کلا کشاورزی و دامداریه. نه دامداریشو بجز دام سنگین که داخل خونه زفاف. آیا به تازگی تغییراتی در الگوی شغلی مردم روستا مشاهده کردید؟ بله. چه شغلی؟ مثلا گردشگری. گردشگری. روستا به گردشگری علاقه است. علاقه پیدا کردن یک مقدار درآمد شما نسبت به گردشگری بهتره بیاد. چه مشکلاتی در زمینه کشاورزی دامداری در روستا وجود دارد و برای حل آنها چه اقدامی باید شود؟ خب مشکل کشاورزی که یکی مثلا هر روز هر سال مثلا کود گرونتری بود، سم گرونتری بود، بز گرونتری بود. خود هزینه‌های مثل هزینه تراکتور و اینا به افزایش پیدا کنه مردم توانایی نداره.
فرهنگ سنت خاص رو این روستای ده سریا چه نکلن؟ فرهنگ سنت هایی که قدیمی داره تا به امروز سینه به سینه رسید تا اینجا، چه سنت هایی داریم؟ ما یکی از بهترین مثلا بگم مثلا که چیزی که تا به حال مثلا چیزه همین به خاطر ایام نوروزه که مثلا هم نشینن تای هم یه سری جشنایی گرن با هم بگو بخندای دارن. دید و بازدید بله دید و بازدید همه جمعی بون سریع تو شاید 10 نفر 20 نفر با هم بگو بخند که مثلا قبلا اینجوری های بیشتر بی، ولی متاسفانه هرچی رو به جلوتر میره یه کم رنگ تری بود. آیا روستای شما با خطرات طبیعی مثل سیلاب یا خشکسالی مواجه است؟ اگر بله چه تدابیری برای مقابله با آنها اندیشیدید؟ ما که تحت تاثیر سیلاب هیچ قرار نگیریم، نه تنها روستا ما بلکه 90% بخش سوسن کلا زیر نظر سیلاب قرار نگیرن. چی بافتش جوری که تحت تاثیر سیلاب قرار نگیرن، ولی خشکسالی آره. آب مشکل آب نداری که؟ مشکل آب فعلا که نه، ولی مثلا بارون نزنه آره چشمامون خوشی بود. نه نتریم از روستا استفاده چرا؟ مجاز نیستیم. نه کلا همش شوربی نیست، ما به خاطر کشاورزی نمیتونیم برداشت کنیم. از این آب میتونیم به خاطر کشاورزی برداشت کنیم؟ نه چطور؟ چون که وزارت نیرو اجازه نمیده. عجب. آیا حمایت از جوانان و کارآفرینی در این روستا وجود دارد یا نه؟ کارآفرین آره داریم، ولی متاسفانه حمایت نمی‌کنه. کنم ملا از این سنگ توضیح بده. این سنگ ایم نها بردر بی سرم میبرست بدبختی خرده کردم بس جو آدم سی گایل ولی بردر کردم نو آدم سی گایل همه چی کردم کارم خوبی حالم دی پیرویم ندارم مردم بینی یه بردر قلیمیه چالم هم چه بیا چاله برنجی کفتن های کردن همه چی کردن بردر کنم ای کر بیلم تن خدایتیم ای کر بخدا خوش قسمی بردر کردم دستام هوشکم میبون بردر کنم این بردر بخدا این سنگو بالاخره استفاده کنن برای کارهای که یه سری علفان خورد بکنن. به قول معلی خودمون عرض کنم خدمت، یعنی عرض کنم جو هم درست کردن به عنوان خرد برای گاوا و استفاده دامو. بعد دیگه یه علف کویی به نام کردیم محلیه با برنج درست کنن که شلوا کردیم به قول به همین صورت که میبینی. مثلا جونم به همین صورت، یا مثلا گندم زمانی که به قول امروزی ها مکینه یا همون آسیاب نبود، یعنی آسیاب دستیه. این آسیاب یعنی آسیاب دستیه. با سنگ آسیاب میکردن. حالا هر نوع جنسی باشه، جو باشه، جو گندم و هر چی که لازم داشته باشه. چالتو کماره چالتو کم با همی برنج خیر کنن چالتو که سفید بکنن برنج بکنن هم با همی درست میکنن. با هم درست کنن گمک هم با همی درست کنن. به همیو گمک هم از همون چالتو که درست کردن که برای استفاده خوردن هم از همی استفاده. بله. ضربه که زنه داره خوردی بود. حالا از دوران شاه بیدی یا نه؟ بله بیدم. دوران کدوم شاه؟ محمد رضا شاه دیدم. بچه نه همین گپه همه که دیندار که بلیعت کرسه. محمد رضا شاه. همه سوها ما اول قاسم خانم دیدم. اول قاسم خان. بخدا. آبای سلطون برویم. هم سر رأسی هم زبلاتو به تهران کشتن است. هم سالو کشتن است. خاطره چیزی از محمد رضا شاه داری دوران شاه؟
من دارم خاطر است دلوه که رهونه است آواره گو دلو تو چه نیگو ما بدبختی هم هتیم دارم چی دارم اینو سر این راه ها همه کسی هم یای او من بخوره بر به اون قربونه تبیدم بیا هر تیخی بم بکو بدم گو خیلی ممنون آواره نشان شاگری سوابی هم را ویسر سلطون بریم به خدا گو خیلی لا ویسر هم برداشتی که بال او روان های گشت سر یا سیاوی کاکام نقی داشت های گشت سر هم برداشت گو بازگشت خیلی قدم زد اینش او سیاو چه هم یه او سیاو که چیزی راست کیم بیام تو گشت هم چه و دین داتری و راه هم تدور راه بلاد سری که گم بیرم بند سی دلو مدینه میکرد و سر سلطون بری بطری خواست گو دین داتری گو هشایری بدبخته جنس آرد همس آردا ویدن همس آرد پهچ ملت همس آرد پهچ ملت آردان هایگری را نخردن قند جویی ایگو هشایری انگو ندارن خدا شکر محمد رضا شو محمد رضا شاه اومد اینجا و نه و ایچو راسل سلطون بری اومد سلطان ابراهیم یادته؟ یادم یادم محمد رضا شاه آدم خوبی بید یا نه؟ پچش بید شاهی همه دنیا معتادش بید همه دنیا نمینیش بست پبد بید اشتوه اما بچه ها بلاتنی مملکتنی بچه ها قریمی دینا اونو مجدید چه طوره حالا هیچ اطلاع نوارم مجدید چه یه هم قفس مرغای 50-60 تا مرغ شاویا میرسه آره مرغ الان مرغ تو برن بیرون پخشن همین تو داخلی مزرعه نه داخل مزرعه نه این هم برای همون تو باغچه برای هم داری؟ آره آن باری نون بپزی ها؟ بله نون محلی تیری محلی آرد ریختی آب ریختی بله آردن ریم حالا نمک نم ریم حالا اون ریزم آب بریزی بعد خمیر درست بعد خمیر زنم 39 تا ولی الان خانم شما به راحتی داره خمیر درست کنه